این حلوا شکلاتی با ظاهر شیک و مجلسیش واسه پذیرایی عالیه. با اکوکوک همراه باشید. یه پیمانه سرخالی آرد سفید رو داخل تابه علک کنید و کمی تفت بدید تا بدون تغییر رنگ بوی خامیش گرفته بشه. نصف پیمانه آرد نخود رو داخل یه تابه دیگه علک کنید و تفت بدید. آردهای تفت داده شده رو داخل یه تابه علک کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 40 گرم کره و یه قاشق غذاخوری روغن جامد اضافه و یک دست کنید. از روی حرارت بردارید. 1/3 پیمانه پودر قند رو به همراه یک قاشق چایخوری دارچین و یک قاشق چایخوری پودر هل روی آردها علک و خوب مخلوط کنید. نود گرم شکلات کاکائو شیری رو بنماری و به مواد اضافه و یک دست کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. داخل ظرف مستطیل شکلی که کاغذ روغنی انداختید، حلوا رو بریزید و صاف کنید. شصت گرم شکلات کاکائو شیری بنماری شده رو روی حلوا بریزید و صاف کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ مقداری پودر پسته بریزید. نیم ساعت داخل یخچال بذارید. از ظرف خارج کنید و با چاقویی که داخل آب جوش داغ کردید به شکل لوزی برش بزنید. کنار چایی سرو کنید. طعم متفاوت و شکلاتی این حلوا واقعا لذت بخشه. نوش جان. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.